سلامت شما، امیدوارم حالتون خوب باشه. این قسمت دوم پلیلیست کلین کد کتاب آنکل باب رابرت مارتین. توی ویدیوی قبل ما فصل 1 و 2 رو بررسی کردیم. اگه ندیدید این بالا لینکش رو میذارم، حتما اول اونو ببینید بعد بیاید اینجا. توی این ویدیو هم ما میخوایم فصل 3، 4 و 5 رو با هم بررسی بکنیم. خیلی مباحث پیچیده‌ای نیست، خیلی ساده است، خیلی سریع میخوایم از اینا رد بشیم. خب فصل سوم در مورد فانکشن هاست که خیلی مباحث زیادی رو بررسی کرده. من واقعا نمیخوام همه رو بگم چون از نظر خودم خیلی از اینا واقعا قابل اجرا نیست و خیلی پیچیده است. من میخوام ساده ترین مباحث که خیلی اهمیت زیادی دارن رو درباره‌اش صحبت بکنم و اون چیزایی که واقعا توی کد تمیز تاثیر میذاره. اول از همه نکته خیلی مهم، کوتاه بودن متدامون، کوتاه بودن فانکشنامون. ما یه فانکشن بلند نباید داشته باشیم. آره پیش میاد یه وقتی هست یه فانکشنی خیلی لاجیکش زیاده، ممکنه طولانی باشه، ولی اینا واقعا توی استثناءاته. فانکشنای ما باید خیلی کوتاه باشن و تا جایی که میشه خورد بشه توی فانکشنای دیگه. چجوری این کارو بکنیم؟ do one thing، فقط یک کار انجام بده. ما یه اصلی داریم به اسم اصل سالید. اصول پنجگانه سالید 5 تا اصلن که اگر رعایتشون بکنیم ما یه پروژه خیلی تمیز و درست و اصولی داریم. اصل اولش که از نظر من یکی از مهمترین اصول برنامه‌نویسیه سینگل ریسپانسیبیلیتیه، یعنی هر وریبل، هر کلاس و هر فانکشن فقط یک کار انجام بدن، نه 2 تا کار، که توی کتاب کلین کد هم به این اصل اشاره شده. هر متد یا فانکشن باید یک کار انجام بده. بریم این مثال دربارش بزنیم. خب من اینجا یه کدی دارم calculate price که یه مبلغی ورودی میگیره. فاینال پرایس رو میاد مساوی مبلغ ارسال میذاره، یعنی ما میخوایم یه ثبت سفارشی انجام بدیم، یه مبلغ ارسالی هم داریم دیگه، اینو جمع میکنه، بعد میاد مالیات هم حساب میکنه، بعد فاینال پرایس رو مساوی قیمت نهایی به علاوه تکس میکنه و فاینال ریزالت رو برمیگردونه. این کد درسته، یعنی الان که توضیح دادم کامل متوجه شدید، اوکیه، مشکلی نداره. ولی فرض کنید من این توضیح رو نمیدادم. اولین مسئله‌ای که بهش برمیخوردیم این بود که خب این 1000 چیه؟ ما باید اینو یه وریبلش بکنیم که مشخص باشه چیه. فصل 1 رو یادتون باشه، نامگذاریای درست. ما اصلا اینجا الان وریبل تعریف نکردیم، بخوام ما نامگذاری درست داشته باشیم اصلا فاجعه تره. ما باید بیایم اینجا بزنیم delivery price مساوی 1000. اوکی، اینجا بیایم delivery price رو بذاریم. این 9 چیه؟ فردا روز مالیات بشه 8%، 10%. قرار نیست بشینیم تو کد بگردیم که بعد اینم وریبلش بکنیم. بذاریم tax rate مساوی 9. اینم میکنم tax rate. اوکی، و ادامه. الان اینجا یه مشکل دیگه هم داریم. من اینجا اومدم گفتم فاینال پرایس مساوی پرایس به علاوه دلیوری پرایس، در صورتی که بعداً اومدم دوباره فاینال پرایس رو ریاساین کردم. خب این که اینجا فاینال پرایس نیست، یعنی من الان این کدو چجوریه؟ یعنی من الان این دو تا کدو کامنتش کنم فاینال پرایس هم حساب شده. اشتباه نامگذاری دارم من اینجا. من میتونم بیام اسم این وریبل رو بذارم price and delivery price. این مشخص تره. میام اینجا اینا رو ریپلیس میکنم، یه وریبل هم این بالا تعریف میکنم int final price حالا مساوی 0. بعد فاینال پرایس رو اینجا اساین میکنم، یا حتی میتونم همینجا هم تعریفش بکنم، مهم نیست. این الان خانویش بهتره. من میگم مبلغ ورودی اون محصول، مبلغ با مبلغ ارسالش، مالیاتش، مبلغ مالیات و فاینال پرایس که مبلغ محصول به علاوه ارسال به علاوه مالیات، و اینو ریترن میکنم. خب تا اینجا اوکی. ولی این کد الان مشکل داره. مشکلش چیه؟ اینه که این کد یک کار انجام نمیده. درسته میتونیم بگیم کلکیولیت پرایس میکنه، ولی در واقع این کد داره 3 تا کار انجام میده. هم مبلغ ارسال رو حساب میکنه، هم مالیات رو حساب میکنه، همین کارا رو داره میکنه. تو نگاه اول ممکنه بگیم خب این که کلا 6-7 خط کده،
مهم نیست فلان بیسار، ولی بعدن که قرار نیست 6 خط کد باشه. ما ممکنه بگیم برای شهرستان ها مثلا این قیمت، برای تهران این قیمت، برای مثلا شهرستانایی که بیشتر از 500 کیلومتر فاصله داره این قیمت، برای این خیابون این قیمت. اینجوری میخوایم محاسبه بکنیم، این که توی خط در نمیاد. یا مثلا مالیات ممکنه شرایط داشته باشه، حالا ما فعلا نداریم خدا رو شکر، ولی ممکنه شرایط داشته باشه این کدش طولانی تر بشه، اون موقع چی؟ بعد حالا وضعیت بدتر این که من دارم از این کلکیولیت پرایس استفاده میکنم و مقدار پروداکت رو میدم، بعد یهو میبینم که این داره مقدارش چیز عجیب غریب میشه، باید بیام توی کد بخونم ببینم که آره این داره مالیات حساب میکنه، این داره فلان حساب میکنه، معلوم نیست کد کجاست. میام اینو خوردش میکنیم. من میام یه دونه واریبل تعریف میکنم calculate، مبلغ پرایس هم ورودی میگیرم integer price. درست. اینجا چیکار میکنم؟ میگم این اول از همه ور میدارم، از اینجا میندازم اینجا، مبلغ ارسالم حالا با هر محاسبه ای رو میندازم اینجا، بعد میام اینم کات میکنم میندازم اینجا. درست. یا کات نکنم، بذارید کپیش بکنم میندازمش اینجا. اوکی. و بعد میام اینو ریترنش میکنم price and delivery price. درست. حالا میام اینجا از این متد استفاده میکنم. الان اینجا چه اتفاقی افتاد؟ اولا من کدم رو فوق العاده خاناتر کردم. من الان میتونم کد رو بخونم. اوکی. price and delivery price مساوی calculate delivery price. اگر من با این لاجیک کلا کاری نداشته باشم لازم نیست بشینم کدشو بخونم. ممکنه این کد 200 خط کد باشه. اوکی. الان نیست ولی میتونه باشه. در مورد تکس، خب الان نگاه میکنم میبینم خب اینجا یه فرمولیه ممکنه نفهمم چیه. اوکی. اینم جداش بکنم. integer calculate tax. دوباره integer price رو میگیریم و بعد این تکس ریتمونم میاریم میذاریم اینجا، اینم کپی میکنیم اینجا. درست. اسم تکس هم واقعا خوب نذاشتیم، price plus tax. درست. بعد میگیم return price plus tax. اسم این واریبل من اینجا واقعا درست نذاشتم، اینو درستش میکنم و میام اینجا میگم calculate tax price. درست. اینم اسمش باید price بشه. اوکی. خب الان اینجا یه باگی ممکنه بیفته دیگه، جفت اینا داره رو قیمت اصلی حساب میشه، ولی خب این باید روی این واریبل حساب بشه، یعنی مرحله به مرحله داریم فاینال پرایسمون رو حساب میکنیم. بعد اینجا میگیم فاینال پرایس مساوی حالا این ریترن فاینال پرایس. اینجا الان چه اتفاقی افتاد؟ اولا من کدام فوق العاده خاناتر شد. درسته کدام طولانی تر شد، من فانکشن های بیشتری دارم، لاجیک های بیشتری دارم الان، ولی من الان وقتی میگم calculate price فقط این متدم داره پرایس رو حساب میکنه با هر فرمول و هر داستانی که داره. اگر میگم calculate delivery price فقط دارم delivery price رو حساب میکنم. اگر میگم calculate tax دارم فقط مالیات رو حساب میکنم. فرض کنیم فردا روز من مالیاتمون شد 10%، مثلا من بیام اینو بکنم 10، کل پروژه من درصد مالیاتش شد 10. دیگه لازم نیست دونه دونه بگردم. من ممکنه 10 جای برنامه 20 جای برنامه این متد رو نیاز داشته باشم، ممکنه 100 جای برنامه بخوام مسیر رفت آمد حساب بکنم برای جاهای مختلف اپلیکیشنم. چرا باید بیام تمام این لاجیک رو وسط کدم بنویسم؟ میام اینو فانکشنش میکنم، یه جا مینویسم، 100 جا استفاده میکنم. اینم جلوتر بهش میرسیم. ولی الان این کد خاناست، این کد رو به هر کی بدی میتونه بخونه. با نامگذاری درست، با جدا کردن کدا کامل میتونیم بخونیمش. برگردیم سراغ کتاب. بعد حالا در مورد این قضیه یه نکته‌ای گفته، حالا اینو قبول دارم خیلی وقتا نمیشه کاریش کرد، برای خودم پیش اومده. میگه که توی متداتون، توی فانکشناتون هیچ وقت بولین ورودی نگیرید. فکر می‌کنید چرا؟ چون میگه که وقتی که بولین ورودی میگیرید یعنی دارید یه if or else توی متداتون مینویسید و اون if or else یعنی دو تا کار. اگه ترو بود این کارو بکن، اگه فالس بود این کارو بکن. خب این میشه دو تا کار که تا جایی که ممکنه سعی کنید توی فانکشن ها بولین ورودی نگیرید، بتونید با خورد کردن کداتون در واقع این لاجیک رو انجام بدید. خب یکم بریم پایین‌تر. یه مثال جالبی زده در مورد آرگومان ها.
خیلی وقتا از مثلا حالا توی فلاتر اینو دیدیم، ما ویجت هامون ممکنه 50 تا ورودی بگیرن برای یو آی یا خیلی جای دیگه. این جزو چیزایی که استثناء هم داره. ما فانکشن هامون نباید یهو 10 تا ورودی بگیره. آنکل باب میگه که فانکشن ها یا یه ورودی یا نهایتاً 2 ورودی، تو مواقع حالا چه می‌دونم استثناء 3 تا ورودی، دیگه 3 تا ورودی بیشتر نباید وجود داشته باشه. اینجا مواقع باید چیکار بکنیم؟ ما میتونیم اینا رو تبدیل بکنیم به آبجکت. یه مثال واقعی بزنیم توی همین پروژه‌ای که دارم کار میکنم. خب توی مثلا همین پروژه دستکاپوزی که داریم کار میکنیم، ما این صفحه‌ای داریم که کاربر میخواد اونجا کارت بکشه، درسته؟ حالا میخواد کارت بکشه یا میخواد مثلا با NFC پرداخت بکنه. اینجا اگر ما بخوایم ورودی زیاد بدیم، خب این صفحه خیلی ممکنه ورودی داشته باشه، کارت باشه یا مبلغ باشه یا خیلی چیزای دیگه باشه یا برای چی داره کارت میشه یا همه اینا. ما اون وقت این صفحه‌مون همینجوری هی باید ورودی بگیره و این کدو زشت میکنه. ما اومدیم یک کلاس تعریف کردیم به اسم کارت پیج آرکس که من اگه این کلاس رو بازش بکنم میبینیم اینجا یه دونه دیتا کلاس، حالا با کاتلین زدیم اینو، یه کلاسه که یه اماونت ورودی میگیره، مبلغ که آپشنال میتونه باشه میتونه نباشه، یه آنفینیش که وقتی کارتو کشید چی میشه. ما تو همه پیجامون حالا تو این پروژه یه آنفینیش داریم تو همه صفحه هامون، چون این صفحه به هر حال یه جایی میخواد بسته بشه و یه چیزی برگردونه. حالا اینجا یه کال بک فانکشن برگردونیم، یه دونه هم حالا آن کهربا برامون NFC و اینا. ما اگه میخواستیم میتونستیم اینو کپی کنیم بیاریم بذاریم اینجا، صفحه‌مون این شکلی میشد. فرض کنید حالا پروژه که همینجوری بزرگ میشه، هی میخواستیم ورودی‌ها بیشتر بشه، چی میشد؟ خیلی در و داغونی بود. ما هی هر دفعه این کارت پیج رو باز می‌کردیم باید 20 تا ورودی بهش میدادیم، در صورتی که الان تمام پیجامون یه دونه ورودی داره. الان مثلا من صفحه اماونت پیجم باز بکنم براتون، باز بیام اینجا، باز دوباره می‌بینیم که یه دونه ورودی داره، اماونت پیج آرکس که یه دونه آنفینیش داره. حالا اینجا یه دونه فانکشن داره. اگر من اینو مثلا برگردم بذارم اینجا، اوکیه یه دونه است، ولی بعداً ممکنه بیشتر بشه. به خاطر همین ما اومدیم از همون اول برای تمام پیجمون یه کلاس آرگومان هم در نظر گرفتیم، یعنی کنار هر پیجمون یه دونه آرگز هم گذاشتیم که آرگومانامونو در واقع حساب میکنه و تمام پیجامون داره. این قضیه باعث میشه که ما کلاس هامون ورودی خروجیشون همیشه دو تا باشه، بیشتر نباشه. یه ورودیامون یه دونه خروجیامون، در واقع کال بک فانکشن هم. این باعث میشه خیلی کد تمیز بشه. این حواستون باشه. اینجا یه مثالی زده، گفته میک سیرکل یه دابل ایکس میگیره، یه دابل ایگرگ، حالا محور ایکس و ایگرگ رو حساب بکنید، یه دونه در واقع ایکس میگیره، یه دونه ایگرگ، یه دونه هم رادیوس شعاعش که بره تو اون محور یه دونه دایره بکشه. خب اینو اومده بعداً ساده ترش کرده. اولا که وقتی کسی متد کال میکنه ممکنه ندونه این دابل ایکس و ایگرگ چیه، ولی وقتی که میبینه یه کلاسی تعریف شده به اسم پوینت و اسمش سنتره، مشخصه که این دقیقاً دنبال یه نقطه است و توی این پوینت اومده این ایکس و ایگرگ رو ورودی گرفته. خیلی کد تمیزتر میشه. حتی اگه من بودم این رادیوس هم مینداختم تو همین پوینت، یه کلاس سیرکل میساختم همونجا ورودی بگیره. ولی حالا اینجا دو تا کرده که اوکی هم هست. تو ادامه در مورد نامگذاری‌های فانکشن ها صحبت کرده که ما توی فصل 2 هم دربارش حرف زدیم که فانکشن ها اسمشون همیشه باید فعل باشه. یه فانکشن همیشه داره یه کاری انجام میده. calculate price یا حتی مثلا متدای خود زبانه بررسی پرینت، که پرینتش کنه اینو نمایش بده، نمیدونم go to فلان، navigate to فلان. همیشه فانکشن ها باید فعل باشن. من بدونم وقتی این متد دارم کال میکنم یه اتفاقی قراره بیفته، یه کاری قراره انجام بشه. حالا اینجا در مورد آوتپوت آرگومنت هم صحبت کرده. خب بعضی زبانه بررسی همشون اینو ساپورت نمیکنن. آرگومانایی که ورودی میگیریم میتونن نقش خروجی هم داشته باشن، ولی خب خیلی زبانه اینو ساپورت نمیکنن. خیلی هم اصلا نمیدونن چی همچین داستانی هست. شمایی که میدونید این داستان هستم لطفاً استفاده نکنید، چون مشخص نیست که واقعاً قصد شما از نوشتن این فانکشن این بوده که این آرگومان به عنوان خروجی هم استفاده بشه. سعی کنید هیچ وقت این کارو نکنید. اگرم میخواید که یه متدی داشته باشید که چند تا خروجی داشته باشه، یه کلاس بسازید، پارامترها رو اونجا تعریف بکنید و اون کلاس رو خروجی بدید.
اینجوری خیلی بهتر میشه. و don't repeat yourself. اصلا اصل داستان فانکشن ساختن، متد ساختن اینه که شما بتونید کدای ریوزیبل داشته باشید. الان همین مثالی که من اینجا براتون زدم توی کلکولیت پرایس دقیقاً همینه. من اصلا این کد رو میتونم کپیش بکنم بندازم اصلا توی پروژه دیگه ازش استفاده بکنم. ریوزه. من کاملا میتونم از این جای دیگه استفاده بکنم. من میتونم تو قسمت‌های مختلف پروژه از این استفاده بکنم. لازم نیست بیام مثلا توی کلکولیت پرس بگردم ببینم آها این کد اینجا نمیشه شده، این کد رو کپی کنم بعد ببرم اونجا پست کنم و ببینم این ورودی رو میگیره، این خروجی رو میده فلان میسار. این متد رو هر جا بخوام میتونم کال بکنم. Don't repeat yourself. یه قانونه به اسم DRY. Don't repeat yourself. خیلی مهمه. اگر این اصل رو رعایت بکنی حجم کداتون خیلی کم میشه. کدای تکراریتون کمتر میشه. باگ کمتر میخواید. اگه یه فانکشنی نوشته باشید که توش یه باگی باشه، وقتی اون باگ رو درست بگید کل پروژه درست میشه. ولی اگر کدتون هی کپی پیست شده باشه، یه باگ درست بگید باید بگردید دنبال اینکه این کدو دیگه کجا تکرار کردید اونجا هم درستش بکنید. حواستون باشه یه کدو فقط یه بار بنویسید. مباحث خیلی مهم بخش فانکشن ها رو هم بهتون گفتم، بقیه رو هم اگه دوست داشتید میتونید بخونید. حالا مهم ها رو من گفتم دیگه، ساده ها رو گفتم، وارد پیچیده هاش نشدم. فصل 4 در مورد کامنت هاست. اینو خیلی سریع ردش بکنیم، خیلی نمیخوام واردش بشم، ولی اصل صحبتی که آنکل باب اینجا میکنه اینه که میگه کامنت قرار نیست کد کثیف رو تمیز بکنه. کد اگر تمیز باشه اصلا نیازی به کامنت گذاشتن نداره. یعنی شما میتونید بدون کامنت گذاشتن کدتون رو خانه بکنید. یادتون باشه گفتم کدی خوبه که باهات حرف بزنه. الان اینجا مثلا یه دونه مثال زده، میگه که اگر امپلوی فلگش مثلا hourly flag and employee ایجش بزرگتر از 65. خب این شرط ممکنه 1000 جا استفاده بشه. بعد اصلا منی که دارم این کد رو میخونم نمیفهمم برای چیه. خب اینجا حالا یه کامنت گذاشته check to see if the employee liable for full benefits. اوکی نمیفهمیدم. چک میکنه که این کارمنده صلاحیت این که تمام اون مزایا رو دریافت بکنه هست یا نیست. بیایم پایین‌تر. employee is liable for full benefits. یه متد تعریف کرده. خب این اصلا نیازی به کامنت گذاشتن نداره. متد اسمش داره باید حرف میزنه. متد بسازید به جای اینکه کدای عجیب غریب بنویسید. اینم مثلا اومده از اکستنشن فانکشن ها استفاده کرده. میشه از اکستنشن فانکشن ها استفاده کرد. میشه برای خود کلاس امپلویی متد تعریف کرد، اونجا این کارا رو انجام داد. خیلی تاثیر میذاره. ما یه کامنتی داریم به اسم تو دو کامنت. اینم خیلی‌ها نمیدونن که وجود داره. مثلا این فانکشن ما مشکل داره ولی الان خسته ایم نمیخوایم درست کنیم. دو تا اسلش تو دو. این تو دو رو که بنویسیم، حالا هر چیزی، این حالا میبینید که تو آیدی رنگش هم عوض شده. بعضی از آیدی ها ساپورت میکنن که شما فقط تو دو ها رو بگردید. من بعدا میخوام توی برنامه بگردم هر جا تو دو گذاشتم بیام بخونم. الان اینجا رو نگاه کنید چقدر تو دو هست. من میدونم که این کدایی هستن که قراره بعدا بهشون سر بزنم. تو تمام زبان‌ها هم ساپورت میشه. مثلا کاتلین هم بیارم این تو دو رو بنویسم ساپورت میشه. یعنی آیدی ها از این رنگ‌ها ساپورت میکنن. ولی خب این رنگ‌ها مهم نیستن. همین که بدونم تو دو فانکشن ها فانکشنایی هستن که من یک کدی نسبه گذاشتم یا یک کدی داستان دارم سرش مینویسم که بعدا ازش استفاده بکنم. اینو حواستون بهشون باشه که اگر یک کدی رو نسبه گذاشتی یا می‌خواستین بعداً بهش سر بزنید یادتون نگه ندارید یه تو دو فانکشن بنویسید بعداً دوباره بهش سر بزنید. تو کل این فصل داره توضیح میده که کجا کامنت بذارین، کجا کامنت نذارید. مثلا توی جاوا ما یه بحث جاوا داک داریم که مثلا میشه برای وریبل های برای آرگومان هایی که یه متد ورودی میگیره توضیحات بنویسیم که بعدا موقع استفاده اینا رو ببینه و اینا. بعضی زبان‌ها اینو ندارن. یه سری جورنال کامنتس داریم که خیلی استفاده نمی‌کنن. ولی اصل حرفی که توی این فصل زده میشه یه چیز بیشتر نیست. میگه کدتو تا جایی که میتونی وابسته نکن به کامنت گذاشتن. کدو جوری بنویس که اگه یه نفر دیگه کدو میخونه بفهمه چی کار کردی. اگه نامگذاریات درست باشه، اگه کد پیچیده ننوشته باشی یا با فانکشن اینا رو هندل کرده باشی، مثل همون کلکولیت پرایس و کلکولیت تکس که گفتیم، همین این کارا رو کرده باشی، اصلا تو نیازی نداری کامنت بذاری. تو 90% مواقع نیازی نداری کامنت بذاری و همین رو رعایت بکنید
کد واقعا نیاز به کامنت گذاشتن نداره. اینو میگم به خاطر اینکه من خودم تا حالا یه خط کدم کامنت پروژه‌ام نذاشتم و کسایی که معمولا باهام کار میکنن هیچ وقت نمیان بگن این کد چیکار میکنه، این وریبل برای چیه، این کلاس رو برای چی ساختی، همه چی مشخصه برای چیه. اینم از بحث کامنت ها، خیلی نمیخوام سرتون درد بیارم، میگم اصل مطلب رو بهتون گفتم. فصل 5 فرمتینگ، باز دوباره نمیخوام خیلی وقتتون رو بگیرم. یه زمانی آیدیا فرمترهای خوبی نداشتن. مثلا من الان دارم از اندروید استودیو استفاده میکنم، من اگه بیام چه میدونم اینجا الکی اسپیس بذارم، حالا چیزی که داره توی مک آپشن کامند ال اگه بزنم خودش تمیز میکنه. توی ویندوز هم حالا فکر کنم کنترل آلت ال بزنید کد خودش تمیز میکنه. نیازی نیست که به این فکر بکنید که چه جوری فرمت بکنم، چیکار بکنم. ولی توی آیدی های جت برین، اینتل جی آیدی ها، اندروید استودیو، پایچارم، نمیدونم رایدر، همه اینا اگه برید توی قسمت ستینگ یه قسمتی داره به اسم کد استایل. توی کد استایل که برید تمام زبانایی که این آیدی ساپورت میکنه میاد. بعد میتونید برای ستینگ های مختلف بزنید. مثلا من جاوا رو باز کنم میتونم اینجا تعریف کنم که مثلا اینو بزرگش بکنم، میام که میخوام متد هام بین اسم متد و پرانتز جلوش فاصله باشه یا نباشه، که بعد این کنترل آلت ال که زدم اونجوری فرمت بکنه هر جور که دوست دارم. ولی ترجیحاً دیفالت آیدی رو بذارید بمونه، چون معمولا دیولپرهای دیگه که اینو تغییر نمیدن. بعد اون فرمت میکنه کد تغییر میکنه، اینم فرمت میکنه کد تغییر میکنه. دیفالتش بذارید باشه. ولی خب خلاصه‌شو بخوام بگم اینو دیگه واقعا هر برنامه‌نویسی میدونه. اگر من اینجا حالا به هر دلیلی من متدام مثلا میگم حالا اینکه اصل داستان مشکل داره، آرگومانام زیاد بود، اینتیجر A، اینتیجر B، اینتیجر C، آرگومانامو اینجوری نباید ورودی بگیرم. میام یه اسپیس میزنم اینجا، یه اسپیس اینجا، یه اسپیس اینجا، البته اینتر بودن نه اسپیس نبودن، اینتیجر C. این کد بهتره، من خط به خط میتونم بخونم ببینم آرگومانام چیه، ورودیام چیه، خروجیام چیه، همه این داستان. در مورد فرمتر خیلی بیشتر از این نمیخوام صحبت بکنم، اینجا خودش توضیحات لازم رو داده تو این کتاب. ولی میگم باز همون کنترل آلت رو تو هر آیدی بزنید کدتون تمیز میشه. خب فصل 6 رو دیگه میذاریم برای جلسه بعدیمون. این سه تا فصل‌های ساده‌ای بودن، خیلی مبحث پیچیده‌ای نداره. ولی در مورد اون متدا خواهشی که ازتون دارم برید کدایی که تا حالا زدید، پروژه‌ای که تا حالا زدید رو یه ریویو بکنید در مورد نامگذاری‌ها، در مورد فانکشن‌ها، در مورد فصل 2 و 3 که صحبت کردیم. ببینید کجا این مشکلات رو دارید، ببینید میتونید کدتون رو بهتر بکنید، ببینید وقتی کد رو بهتر میکنید میدید یکی دیگه میخونه متوجه میشه یا نمیشه. حتی شاید یه نفری که برنامه‌نویس نباشه، من الان این کد رو بدم به یکی بخونه، حالا اینو برگردونم سر حالت اول، من بدم اینو یک نفر که حالا انگلیسی پایه بلد باشه، خب calculate price، اوکی، price and delivery price مساوی calculate price، نمیدونم فلان فلان، میخونه میفهمه. لازم نیست اصلا بیاد اینجا بفهمه که اوکی این ستاره یعنی چی، این علامت یعنی چی، این مساوی چی کار میکنه. با اسم متدها و فانکشن‌ها میتونه بفهمه کد داره چی کار میکنه. برید حتما رو پروژه‌هاتون این ریویو رو بکنید. لایک و کامنت فراموش نشه. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.